حتما براتون پیش اومده که یه مدت با رژیم گرفتن یا فاستینگ کلی وزن کم کردیم، اما بعدش گیر کردیم و وزن دیگه پایین‌تر نرفته که نرفته. به عبارتی دچار استوپ وزنی شد. در این قسمت میخوام 4 دلیل برای استوپ وزنی بیارم و 4 راهکار. 2 تاش به کالری برمیگرده و 2 تاش به مشکلات هورمونی. درود به همگی، به کلاس 101 خوش اومدید. فرشید جریان هستم، یه مشاور منابع انسانی کنجکاو در زمینه تغذیه، ورزش و پیشرفت. در این قسمت میخوام هر چیزی که راجع به استوپ وزنی و راهکارهاش یاد گرفتم رو با شما به اشتراک بذارم. بدون معطلی شروع کنیم. خب، اولین و مهمترین موضوعی که باید بهش بپردازیم اینه که استوپ وزنی دقیقاً چه تعریفی داره. میدونیم یعنی کاهش وزن متوقف میشه، اما برای چه مدت؟ این خیلی مهمه. چرا که فرایند کاهش وزن هیچ وقت ثابت نیست و هیچ کس با یه شیب فیکس و مشخصی هر هفته وزن کم نمیکنه. شیب کاهش وزن میتونه یه هفته زیاد باشه، یه هفته کم باشه، چرا که در عمل ما ربات نیستیم که هر هفتمون دقیقاً همونی باشه که هفته پیش بود. اما از نظر علمی بخوام بگیم، استوپ وزنی زمانی هست که بین 4 تا 6 هفته متوالی شما هیچ گونه کاهش وزنی یا کاهش سایزی ندارید. کاهش سایز هم میارم به خاطر اینکه این رو خیلی ها در نظر نمیگیرند. وزن به تنهایی چیز مهمی نیست. از اون مهمتر سایز شماست. دقیق هم بخوام بگم سایز دور کمر مخصوصا. خلاصه که اگر 2-3 هفته است وزن یا سایزی کم نکردید، نترسید. عموم مردم تو این موقع خیلی زود فکر میکنن که به استوپ وزنی خوردن، یا دلسرد میشن، دست میکشن، برمیگردن به همون که بودن، یا نه استرس میگیرن، همه چی رو به خودشون زیادی سخت میگیرند و خیلی زود میبرن، دیگه نمیکشن و ول میکنن و آخرش باز وزنشون بالا میره. پس صبر کنید تا تکلیفتون مشخص شه و اگر واقعا بعد از 4-5 هفته استوپ وزنی بود، با این اطلاعاتی که بهتون میگم مشکل رو پیدا کرده و حل کنید. حالت اول استوپ وزنی که شایع ترین حالت هم هست، زمانیه که شما بیشتر از چیزی که فکر میکنید کالری دریافت کرده و خیلی کمتر از چیزی که فکر میکنید کالری مصرف میکنید. یه تحقیق ساده‌ای در سال 92 میلادی کردن که خب هنوز هم کاملا صدق میکنه و دیدن که کالری که افراد شمردن میانگین دریافت شده حدود 50% کمتر از واقعیتی بوده که خوردن و کالری مصرفی حدود 50% بیشتر از واقعیتی بوده که تحرک داشتن. این خیلی تیپیکاله و تقریبا برای همه صدق میکنه. چراش هم ساده است. وقتی درگیر کالری شمردن میشید، دیگه به نوع غذا اهمیت زیادی نمیدید. غذاهای فراوری شده بیشتری مصرف میکنید. مواد غذایی که کالری روشون رو هم خیلی وقتا درست حساب نمی‌کنیم دیگه. میدونیم که اون بسته‌بندی ها کالری رو بر اساس سروینگ سایز یا میزان مصرف می‌نویسن که در واقعیت خیلی خیلی کمه. مثلا 50 گرم پفک یک کالری غذای کامل رو داره. بعد عموماً به 50 گرم هم که بسنده نمی‌کنیم دیگه. می‌بینید که 1000 کالری فقط پفک خوردیم. بعد آخر روز هم اصلا اون پفک رو حساب نمی‌کنیم توی لیست غذاهامون، یا یه استیکر بارز کوچیک یا هر چیز مشابهی که تو بسته‌بندی میاد. از اون طرف چون حین ورزش عذاب میکشیم، نیم ساعت باشگاه برامون مثل 3 ساعت میگذره. یه جورایی فکر میکنیم که خب 2000 کالری سوزوندیم. طبیعیه، رایج هست، اما شما بدونید نذارید براتون این عادی بشه. اگر میخواید کالری رو حساب بکنید، حداقل برای 1 ماه خیلی دقیق باشید تا کاملا دستتون بیاد. یه اپ داشته باشید دقیقاً مصرف و دریافت رو وارد بکنید. دقت کنید که همیشه میگم کالری مهم نیست. منظورم این نیست که نقشی نداره. در آخر نقصان کالری هست که ما رو لاغر میکنه. اما خیلی مسائل دیگه هم نقش داره که در این کانال مرتب راجبشون صحبت میکنم. بریم سراغ حالت دوم استوپ وزنی که هم شایع هست هم کاملا طبیعی. اگر همه چی نرمال باشه، کاهش وزن مثل نمودارهای سهام بالا پایین میشه. یعنی چی؟ یعنی مستقیم و یک کله پایین نمیاد. تا یه جایی میاد، بعد یه برگشت ریزی میخوره، یه مدت میمونه اونجا و بعد دوباره همینطوری ادامه پیدا میکنه. مثل ارز میگن تو کانال مثلا 30 مونده، میره تا 50، دوباره برمیگرده تو کانال 40، یه مدت میمونه و همینطوری پیش میره.
داستان وزن رو هم پس سطح یا کانال ببینید. حالا اینجا یه مثال میخوام براتون بیارم عملی تر بشه. پلتفرم‌های زیادی هست که کالری رو برای شما در میارن، چقدر نیاز دارید و کاملا مشخص میکنن. میتونید اطلاعات خودتون رو وارد بکنید و همین تحلیلی که میخوام براتون انجام بدم رو اونجا شما بر خودتون انجام بدید. فرض کنیم آقایی داریم با 180 قد، 25 ساله که 4 یا 5 بار در هفته هم ورزش میکنه. اسمش رو هم میذاریم محمد. این محمد ما 140 کیلو هست و اگر 3400 کالری در روز مصرف کنه، نه کم میکنه نه زیاد. ولی خب دوست داره کم بکنه دیگه. پس میاد کالری دریافتیش رو میکنه حدود 2900 و خب وزن هم کم میکنه. چند هفته میگذره، خیلی خوب محمد ما وزنش رو مثلا به 100 کیلو میرسونه. وقتی شد 100، به یه سطح جدیدی از کالری نگهداری روزانه میرسه. کالری که اگر دریافت کنه نه وزنی کم میکنه نه زیاد میکنه. در 100 کیلو محمد ما با 2900 کالری همون وزنی که هست میمونه. بعدش میاد هی قصه میخوره و پیش خودش میگه که من که مثل همیشه دارم پیش میرم، خوراکم همونه، ورزشم همونه، چرا دیگه لاغر نمیشم؟ میاد پیش خودش میگه این رژیم یا فست یا هرچی برای من بلند مدت جواب نمیده و کلی هم هرس میخوره. اما داستان خیلی واضحه. همونطوری که حالا میذارم رو تصویر ببینید، باید کالری دریافتیش رو به 2300 کالری برسونه، کمتر بازم، تا به همون شیب قبلی دوباره وزن کم کنه. و این داستان همینطوری ادامه داره. یعنی شما باید هر از گاهی، هر 10 کیلو 15 کیلویی که کم کردید، دوباره یه تغییری در میزان کالری دریافتی یا از اون ور کالری که خرج میکنید بدید، وگرنه مثل محمد داستان ما دچار استوپ وزنی میشید. حالا راه حل این مدل استوپ وزنی هم خیلی مهمه و شما 3 تا راه دارید. 1. کالری دریافتی رو بازم کم کنید. 2. کالری مصرفی رو بیشتر بکنید، یعنی بیشتر تحرک داشته باشید. و 3. ترکیبی از این دو. کدومش ایدئال تره؟ واقعا نمیشه یه نسخش کرد. بستگی داره به خود شما. در کدوم مسیر، کدوم راه حل میتونید یه مقدار بیشتر تلاش بکنید. آیا زمان دارید بیشتر ورزش کنید؟ خب خرجتون رو بیشتر بکنید. اگر نه، باید دریافتتون رو کمتر بکنید. دستتون بازه، میتونید هر دو رو انجام بدید. اما زیاده روی قطعا نکنید، فشار زیادی بهتون بیاد قطعا ول میکنید. اگر که ادامه هم بدید، مشکل بعدی براتون پیش میاد که و خب دوباره دچار استوپ وزنی میشید. جا داره یه چیزی این وسط اضافه کنم. من زمان زیادی رو برای تحقیق و درست کردن این قسمت ها میذارم. با لایک، کامنت و به اشتراک گذاری کمک بزرگی به من میکنید. پیشاپیش ممنونم. برگردیم به موضوع اصلی. حالت سوم استوپ وزنی برمیگرده به مشکلات هورمونی که جلوی کاهش وزن رو میگیره. ممکنه شما تمام موارد قبل رو رعایت بکنید اما بازم وزن کم نشه. چراش به یه لایه زیرتر برمیگرده. اونجایی که فقط کالری دیگه مهم نیست و هورمون‌های ما هستن که جلوی کاهش وزن رو میگیرن. در 2 حالت این اتفاق میفته. یه حالتش به اثر مواد غذایی برمیگرده. میدونیم که کالری چیز ملموسی هست، حساب کتاب داره، اما کل داستان بدن ما نیست. مهمه ها، ولی مهم هم نیست. چرا؟ کالری یک واحد شمارش انرژی هست. همین. مثل کیلومتر که واحد شمارش مسافت هست. میدونیم که کیلومتر به تنهایی معیار خوبی برای اندازه‌گیری زمان طی کردن یک مسیر نیست. برای مثال 100 کیلومتر مسیر اتوبان با 100 تای جاده گردنه‌ای پرترافیک چالوس یکی نیست. این دوتا مسیر شاید هر دو 100 کیلومتر باشن اگر فرض کنیم، اما خیلی منطقیه که مدت زمانی که در هر مسیر هستیم کاملا متفاوته. تو بحث کالری هم هورمون‌های ما میان این تفاوت رو در بدن ایجاد میکنن. هورمون‌هایی که تحت تاثیر غذایی که ما مصرف میکنیم هستند. مثال میزنم. 2 تا تخم مرغ حدود 150 کالری هست. آب پرتقال هم یه لیوان نسبتاً بزرگش میشه حدود 150 کالری. حالا این دوتا با همدیگه یکی هستند؟ قطعاً نه، چون اثرشون روی بدن یکی نیست. تخم مرغ مثل داستان جاده کوهستانی هست. 150 کالریش مدت زمان زیادی میبره تا هضم و جذب بدن بشه.
کالریش یهو وارد سیستم عروق نمیشه. اینه که ایدئال ترین حالت ممکن هست. آب پرتقال اما مثل داستان اتوبان میمونه. خیلی سریع جذب بدن میشه و عموما هم خب قند هست. پس قند خون سریع بالا میره و شما هم خب سریع که مصرفش نمی‌کنید. در نهایت باعث ترشح انسولین میشه. چرا که قند خون بالا خطرناک است. پس 150 کالری آب پرتقال اثر خیلی متفاوتی روی بدن گذاشته و در نهایت بعد از سالها این مدلی غذا خوردن هورمون انسولین رو در بدن بیش از حد تحریک میکنه. مقاومت به انسولین و پیش دیابت و بعدش دیابت به وجود میاد که میتونید قسمت‌های 22 و 23 رو راجع به این فرآیندها ببینید و کاملا دستتون میاد که مشکلشون چیه. دور نشیم از استوپ وزنی. هورمون انسولین مثل یک کلید مرکزی میمونه که تعیین میکنه شما چربی ذخیره کنید، جمع کنید زیر پوست یا خرج کنید. چربی سوزی رخ بده. زمانی که سطحش در بدن بالا باشه، چربی ذخیره میشه. چرا که قند خون بدن بالاست و باید یا استفاده بشه یا تبدیل به یه چیز پایداری مثل چربی بشه. در این حالت شما هر چقدر هم کم بخورید، شاید کاهش وزن صورت بگیره اما چربی از دست نمیدید. یعنی کوچیک میشید اما همچنان چربی دارید و شلوول باقی میمونه بدن. چون انسولین اجازه آب کردن چربی رو نمیده. این زمانی رخ میده که شما کم بخورید اما قند بخورید یا مدام بخورید. مثلا ریزه‌خواری داشته باشید. به این سبک بدنها اسکینی فت هم میگن. افرادی که لاغر هستند اما عضله‌ای ندارند و همچنان کلی چربی دارند. از طرفی در اصطلاح عامیانه میگن که متابولیسم طرف کند شده. یعنی چی؟ یعنی بدن مثلا 2500 کالری میخواد، شما بهش 2000 تا میدید اما قند میدید. انسولینش همیشه بالاست. پس بدن نمیتونه اون 500 کالری مونده رو از چربی ها برداره. چاره چیه؟ میگه باید با همین 2000 تا سر میکنه و وزنی هم کم نمیشه. گاهی ماب و تفاوت رو از عضلات برمیداره زمانی که پیش دیابت به وجود بیاد، چون انسولین جلوی مصرف چربی رو میگیره اما جلوی مصرف عضله رو که نمیگیره. خلاصه فرد دچار باستن تخت و پاهای لاغر میشه و شکم خیلی بزرگی همچنان داره. هی هم رژیم رو ادامه میده، وزن هم کم میکنه اما فقط باستنشه که کوچیک و کوچیک‌تر میشه. اینه که همش میگم به سایز دور کمر دقت کنید و نه فقط وزن. راهکار چیه؟ قاعدتاً یک، مواد قندی رو کم و کمتر بکنید. همینطور کربوهیدرات‌های ساده، چرا که همگی به سرعت زیادی قند خون رو بالا میبرن. دو، مدام نخورید. این بدن ما ساخته نشده برای 6 وعده در روز خوردن. هیچ کجای تاریخ بشر اینقدر وضعش خوب نبوده که مدام دم به دقیقه یه چیزی بخوره. اصلا بدن ما مثل یه تلفن همراه میمونه. مثلا باتری داره، یه مدت میخوریم شارژ میشه و بعدش میتونیم یه مدت نخوریم و از باتری، همون چربی‌های زیر پوست، استفاده کنیم. همه میدونیم نباید گوشی مدام به برق باشه و باهاش کار بکنیم. داستان بدن ما هم همینه. این مدام خوردن برای افرادی که سنشون بالاتر هم رفته بیشتر و بیشتر معضل میشه. قسمت دوم رو ببینید، قدیمیه ولی بهتون کمک میکنه که داستان باتری و این چیزا رو یاد بگیرید. راهکارش میشه فاستینگ، یا یه جوری که خودم دوست دارم صداش بکنم، مدام نخوردن. یه پلیلیست به اسم 0 تا 100 روزه متناوب براش درست کردم. تک تک ویدیوها رو میتونید ببینید، قلقش دستتون میاد و بعد از مدتی متوجه تفاوتش در حال عمومی بدنتون میشید. یه نکته راجع به فاستینگ که به داستان کالری ها برمیگرده. عموم مردم با فاستینگ شروع به کاهش وزن میکنند که به خاطر درست شدن هورمون ها، مخصوصا انسولین، و همینطور کم شدن کالری دریافتی هست. اگر محدود کنید زمان خوردن رو، میان وعده ها رو کم کنید و حالا کارهای دیگه‌ای که همیشه میگم، ناخودآگاه میزان کالری دریافتی شما هم این مقدار کمتر میشه. اما بعد از مدتی دیگه وزنی کم نمی‌کنید. با اینکه فاستینگ رو دارید درست اجرا می‌کنید. اینجا راه حلش سخت در کردن فاستینگ نیست. زمانش رو نمیخواد هی بیشتر و بیشتر بکنید. روزه طولانی هر از گاهی بگیرید، اون یه بحث دیگه است. اون کار نداریم. اما اینجا کالری رو دوباره کم بکنید. اگر نمیشمارید غذاتون رو
چشمی یه 10-20% کم بکنید. اگر میشمارید خب مثل محمد بیاید اون کالریتون رو دوباره بازنگری بکنید، حالا یا با کم کردنش یا با زیاد کردن ورزش و چیزهای دیگه‌ای که تو این قسمت بهتون گفتم. و اما حالت چهارم استوپ وزنی که بازم هورمونی هست، به استرس و سطح کورتیزول در بدن برمیگرده. این مورد هم عجیبه هم خیلی شایع. اول بگم که تهش چی میشه. تهش اینه که بدن آب رو به خودش جمع، یعنی وزن شما بیشتر از آب تشکیل میشه. در زمان استرس بالا خیلی شایع میشه. حالا استرس به هر شکلش، استرس دیگه فرق نمیکنه. پاها باد میکنه، زیر چشم ها پف میکنه، یعنی بدن زیادی آب نگه داشته. خانم ها خفیفتر این مورد رو هر ماه تجربه میکنن، چرا که قبل از پریود سطح استرس بدن خیلی بالا میره. فرد مقداری پف میکنه، یعنی هی آب جمع میکنه زیر پوست. ممکنه حتی 1-2 تا سایز هم افزایش داشته باشن. خانم ها حتما قسمت 58 رو ببینید، کلی موارد جالب راجع به این داستان پریود میتونید یاد بگیرید. حالا برگردیم سر اصل مطلب. در حین کاهش وزن خیلی شدید شما استرس زیادی به بدنتون وارد میکنید. پس بازم این اتفاق میفته، یعنی کورتیزول بیشتر و آب بدن بیشتر. بعد همون محمد قصه ما میبینه دچار استوپ وزنی شده، میاد ورزشش رو شدیدتر میکنه، خوراکش رو خیلی کمتر میکنه، به عبارتی استرسش رو هی داره بیشتر میکنه. چی میشه؟ خب بدن هی آب بیشتری جمع میکنه. پس در آخر ممکنه حتی مقداری وزن هم اضافه بکنه. بعد دو دستی میزنه تو سر خودش که من این همه ورزش میکنم، من این همه دارم تلاش میکنم، اما دارم وزن اضافه میکنم. کلافه میشه ورزش و رژیم و همه چی رو میبوسه میذاره کنار. راه حل برای کاهش وزنی که از طریق استرس باشه فقط صبر هست. در زمان شروع یه سبک غذایی یا رژیم بدن ممکنه در استرس باشه، اما بعد از مدتی عادی میشه و سطح استرس وقتی پایین اومد، اونجا تازه شما وزنی که در اثر آب هست رو از دست میدید. این از اون مشکلات هورمونی هست که عموماً بر اثرش میان این نتیجه گیری رو میکنن که پیاده روی بهترین ورزش برای کاهش وزن هست. دروغ نمیگم. چرا؟ توی پیاده روی شما استرستون کمتر میشه. نه تنها استرسی بابت اون ورزشی که دارید میکنید، اون کالری که دارید میسوزونید، استرس اضافه‌ای دریافت نمیکنید، استرس های دیگه روزانه رو هم کم و کمتر کردید. پس چی میشه؟ کورتیزول بدنتون کمتر میشه، انسولین کمتر میشه، بعد تعادل هورمونی بهتری زیر پوست اتفاق میفته. از طرفی در ظاهر کار شما کمتر میل به ریزخواری و قند و شیرینی خواهید داشت، چرا که استرس کمتری دارید. تو قسمت 8 گفتم که خوردن قند و شیرینی مثل مسکن میمونه برای استرسی که ما زیر پوست داریم، حالا به خاطر هر مسئله‌ای که میخواد باشه، از استرسایی که بیرون به ما وارد میشه، استرسی که در درون ما هست به خاطر خیلی مسائل مختلف. از بچگی خیلی یاد میگیرن که برای کنترل این استرس، برای اینکه خودمون رو آروم بکنیم، چیکار بکنیم؟ یه مسکن استفاده کنیم، یه مسکن خوشگلی به اسم قند، شیرینی، دونات، بستنی، هر چیزی. اینا همش کار مسکن رو میکنه برای آروم کردن اون استرس. پس برید سراغ این استرس اصلی، این رو درست بکنید، دیگه نیازتون هم به این قند و شیرینی کمتر میشه. اون ولع خوردنی که پیش خودتون احتمالاً همیشه میگید دیگه، من دیگه ولعی دارم برای خوردن شیرینی، نمیتونم خودمو نگه دارم. برید سراغ استرس. اینجا جا داره یه نکته هم راجع به فاستینگ بگم. روزه متناوب یا فاستینگ هم از یه جایی به بعد استرس میاره. از چند ساعت بیشتر نمیدونم، جوابی براش پیدا نکردم، اما قطعاً شخص به شخص فرق میکنه. از 12 ساعت شروع کنید. به هر جا رسیدید که کلافه بودید بهتر کمش بود. البته یه فرصت 1-2 هفته‌ای هم بدید. اگر کلافه بودن ادامه داشت، احتمالاً اون مقدار زمان فاستینگ برای شما خوب نیست. مثلا 23 ساعت فاستینگ برای عموم مردم جواب نمیده، اما بین 12 تا 14 ساعت برای عموم افراد خیلی راحت هست. بیشترش دیگه شخص به شخص فرق کنه. در مورد فست های طولانی چند روزه بدونید که اونم استرس بالایی هست و قطعاً مقداری وزن
به صورت آب نگه می‌دارید که بعدش یواش یواش کم میشه. اگر فستی به این شکل گرفتید، در زمانی باشه که دغدغه و استرس کمتری دارید. پیاده روی بکنید، مدیتیشن کنید که سطح استرس پایین بیاد و در کنارش تمریناتی مثل وزنه زدن داشته باشید که عضلات رو حتما حفظ بکنید. یه نکته دیگه هم اینجا جا داره اضافه بکنم که برای حفظ عضلات ما دو راه بیشتر نداریم. یا باید پروتئین زیادی مصرف بکنیم یا باید زور بزنیم. اگر که میان فصل طولانی میگیرید، خب دیگه پروتئینی دریافت نمی‌کنید، پس باید زور بزنید. قسمت 90 رو ببینید چند وقت دیگه، احتمالاً 2 هفته بعد از این قسمتی که دارید میبینید آپلود میشه. اونجا راجع به اهمیت پروتئین، انواع پروتئین و خیلی مسائل دیگه راجع به پروتئین صحبت خواهم کرد. میتونید ببینید و دستتون میاد چی به چیه. قاعدتاً بهترین راه حل برای اون مشکلات استوپ وزنی اینه که زمان بدید. صبور باشید و اصول رو رعایت کنید. وزنی که اینطوری کم بشه، یعنی اصولی، آهسته و پیوسته، هیچ وقت بر نمیگرده. دقت کنید که فقط کالری مهم نیست، کیفیت مواد غذایی هم مهمه. پس از قند، کربوهیدرات ناسالم یا ساده دوری کنید. یه فاستینگ ساده داشته باشید که به بدن استراحتی بدید. همه اینا رو اگر درست انجام دادید، بدونید که باید بعد از مدتی در میزان کالری دریافتی تجدید نظر بکنید و یه پله دیگه کمش بکنید. کنترل استرس رو جدی بگیرید، نه برای کاهش وزن، جاهای دیگه زندگی هم به کارتون میاد. خیلی درگیر ترازو نباشید، بیشتر سایز رو اندازه بگیرید و اونم هر روز نمیخواد که. باز خودش یه استرس اضافه است. خانم ها مخصوصا روزانه وزن میکنن، صبح و شب. بابا شما اصلا نرمال در ماه وزنتون کم و زیاد میشه. روزانش دیگه چه ارزشی داره؟ خیلی دوست دارید پیگیر باشید، هفتگی وزن یا اندازه‌گیری کنید. در آخر کمتر درگیر گرفتن نتیجه از این المان ها باشید. دقت کنید که زیر پوست چه اتفاقی داره میفته. تریگلیسیریدتون کم شده؟ وضعیت قند خونتون آیا بهتر شده و کلا سالم تر شدید یا نه؟ اگر شدید، شک نکنید که وزن هم کم میشه. اگر سالم شدید و بعد وزن کم کردید، دیگه بر نمیگرده، مادامی که سالم بمونید. اگر سالم نشدید و فقط سریع وزن کم کردید، بهتون قول میدم خیلی سریع اون وزن برمیگرده و با خودش رفیقاش هم میاره. چاق‌تر از قبل میشید. توضیحات رو چک کنید. کلی قسمت‌های مرتبط با کاهش وزن هست. مهمترینشون قسمت 24. ببینید خودتون ایراد کارتون رو پیدا بکنید و بعد اصلاح کنید و دوباره ادامه بدید. نه برای کاهش وزن، برای سالم شدن. همیشه میگم اضافه وزن از علائم یک بیماری هست، نه خود بیماری. چه بیماری؟ عدم تعادل هورمونی. راجع به این هم قسمت 28 رو ببینید. دیگه همین، تا بعد. خوشحالم که تا اینجا با من همراه بودید. اگر مطلبی یاد گرفتید، لایک و سابسکرایب کنید. اون زنگوله رو هم بزنید که هیچ قسمتی رو از دست ندید. اگر مفید بود، با عزیزانتون هم به اشتراک بذارید. اگر دیگه خیلی حال کردید، میتونید با حمایت مالی از داخل و خارج از کشور به تولید این محتوای رایگان کمک کنید. پیشاپیش ممنونم. در آخر مثل همیشه امیدوارم با تنی سالم و دلی شاد از دکتر و راهروهای بیمارستان دور بمونید. موفق باشید. تا بعد.